سلام علیکم و رحمت الله. جناب ماندن باشید. سلام خوب است یا تو ماندن خوب است؟ سلام خودت خوب است؟ سلام خوب است یا تو؟ خب ما یک همین چیز کنم، دوستای ما یک شتنک میکنم پس میریم. بابا چه استاد بود و احترام شد نکردی میخواستی خوب احترام بود خوب بود. حداقل یک استاد میشوید دست میدادیم استاد شدیم تو کرام مصروف تو خوردن. کمان رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه کرام قدر زیاد تکلف نداشتن، تکلیف نمیکردن زیاد. مثلا که رسول الله صلی الله علیه و سلم در مجلس هم داخل میشد استاد نمیشدن زیاد و در حدیث آمده. و این مسئله است که بسیاری مردم اختلاف دارن دمی و گپ دیست که نسبت که معلوماتی که ما دارم از خاطر استاد نشد. خب جنجال نمیکنیم. استاد که آمد باز ما شما پرسان میکنیم از استاد که مثلا ما کاربرد کردیم استاد شدیم با استاد ادب و احترام کردیم. تو 6 تا بودی خب از استاد پرسان میکنیم که تکلف میشه خوب گپ قسم میشه. استاد بیا ما شما این میگه که رسول الله صلی الله علیه و گفت استاد پرسان کنیم که چطور است. استاد گفتیم یک دو قطو جور کنیم خوب است نه؟ خیلی میلی زنده باشی. خوب همون وقت توت هم است. این تو از چی دست دیگه منطقیش از پروان است دیگه. از پروان آوردیم دید تنظیم کنیم بخیر. استاد خب جور شد بخیر. من استادی هم تنظیم میشه بخیر. استاد ما در بین بچه ها کمی جنجال پیدا شد درباره همی وقتی که یک کلان یا یک بزرگتر ری سفید میای ما آیا در مقابلش بخیزیم یک شخصیت عالی می باشه استاد می باشه چگونه است همین مسئله؟ خب یعنی که کس در مجلس میاد بله یا در مکتب استاد میاد. خب خواهم تو هم نزدیک و باز خیر است. من سوال دارم جا میدم تو تخ بخوریم کالو توت خراب نه یعنی یک ذره طرفان خب اونو مقابل ایخ هست هذا پس نگذارم یخ هست در مسئله همین چی که هست نه قیام که هست. قیام که هست که سه اصطلاح را یاد بگیرین بازی را خوب میفهمین. خب یک اصطلاحی هست که القیام له، یکی القیام علیه و دیگهش القیام الیه. قیام علیه چی معنا میده؟ الیه چی معنا میده؟ و له چی معنا میده؟ این حال مثلا استاد شدن که بود، یک استاد شدن بود که مثلا در احادیث آمده که پیش رسول الله صلی وقتی که میخواستن استاد شون نه و من اکد گفتی قسمی نکنید مثلا مثل که برای عجمی ها سابق مردم های فارسی ها که بدن پاچا میشیشید تا باز مردم در بالی سرش این طرف برش استاد میبدن اما تو مثل که آدم در نماز استاد میشه فهمیدی یا نه؟ بله. این قسم است که استاد میشن در بالی سر از او خود از او شیشتگی است. یعنی قیام چی است؟ قیام متکبرین است. از اینی قیام من آمده که باید قسمی قیام نشم. مثلا ما شیشتیم 3 نفر بگیم این طرف استاد شد 3 نفر بگیم این طرف استاد شد اینه می قیام علیه بالای از اوت استاد می شدن بر پاچه ها و ترام. اینی قیام است که ممنوع هست. این عادت متکبرین بود مردم های مغرور و متکبر کس نه بالا سر خودت نفر را استاد میکنم. یکی قیام چی هست؟ قیام است که قیام له. قیام له چطور است که یک نفر مثلا یک نفر داخل میشه این به خاطر تعظیم از کلگی استاد میشن ولار سید کلگی استاد میشن تیار سید. انت مثلا و که مجرد که می داخل میشن این برای تعظیم از او استاد میشن و غالبا این هم عادتهای مردم های متکبری کار میکنن.
غالبا مردمای متکبری کار میکنن. باز ما احادیث مگه خواستین براتون احادیث میگم. باز بعضی مردم ها خوش است که باز اگر قسمی برش مردم نخیزن استاد نشه بازی قار میشه و اعصابش خراب میشه که مثلا من در مجلس آمدم کل شما چی کردین استاد نشه. به خاطر غرور و تکبر که دارم یعنی میره چی میکنم. و یک قسم دیگه است که والقیام الیه. قیام الیه چی مانا؟ مثلا یک کس میایه سفر میایه، یک انسان پدر آدم میایه یا مادر آدم میایه یا یک عضو فامیل انسان میایه یا یک آدم مثلا محترم میایه، ما به خاطر اکرام از اون نه تعظیم که او را ما بسیار چیز کنیم، خود از اون نمیخوایم، خود از اون علاقمند نیست، لکن وقتی که او آمد ما به خاطر احترام از او، به خاطر اکرام از او در مقابلش میخیزیم. متوجه هستین؟ این سه حالت داره. آدم حالت دیده مطابق از او حالت چی میکنه. این اگه مثلا پدر تو آمد تو خیسی در مقابلش استاد شدی، البته پدر خودتو کده نمیتونی که پدرت میای تو قرار شیشت دست بالا گرفتی در مقابل از او حداقل یک نوع بیادبی میشه. متوجه هستین؟ اینال احادیث وقتی که شما یک مسئله را میخوانین، اکثرا جوانای ما مشکلشان نمی است یا مثلا بسیاری کس ها مشکلشان است یک حدیث که خواندن با مو چی میکنن؟ عمل میکنن. اما هر حدیث حالت خاص خود داره. در کدام حالت جایز است، کدام حالت ناجایز است، کدام حالت حرام است. اونو حالتی که نفر شیشته و کلگی در اطراف از این استاده هستن برای او قیام میکنن، اینی عادت متکبرین است. هم برای این نفر حرام است، هم برای کسی که استاده هستن نالی حرام است، ناروا هست. متوجه هستین؟ بعضی استادان ها هست که حتی انسان به شرک مبتلا میکنه. مثلا او قرار آمد شیشته و بسیار غرور و تکبر و ای چی میکنه و این دیگه را قرار برازی مثل چیز وارد مثل شکل عبادت برازی گرفتن. متوجه هستین؟ یا در مقابل یک قبر یا در مقابل یک انسان زنده که شکل عبادت بگیره که تو بیخی خود ذلیل بسازی. اونو حالت بسیاری وقت یک نفر کلانکار هم تو شیشته و دیگه خودم تو برای ذلیل گرفتن یا پیش یک قبر کلگی خودت گرفتن، مثل که در مقابل الله استاد میشی، این قیام شرکی گفته میشه. این رو باید هم فرق بکنم. اینال و قیامی که ما و شما قیام توحیدی است که برای الله میکنیم و فرق میکنه. اینال قیام توحیدی قیام است که برای کی میشه؟ برای الله میشه. مثلا ما و شما و قوموا لله قانتین، این رو باید در نظر داشته باشیم. اینال وقتی که میایم در مقابل مخلوق قیام میکنیم، یکی قیام مشرکین هستن که برای مجسمه ها مخلوقات هستن، برای قبرها همون قسم قیام میکنن، مثل که ما و شما برای کی قیام میکنیم؟ برای الله قیام میکنیم. این قیام چی هست؟ شرکی هست. یکی قیامی که در بین مردم به شکل عام میشه. یکی قیام تعظیم است، فهمید یعنی؟ یکی قیام اکرام است، یکی قیام تکبری است که چی است؟ برای متکبرین است که خودش شیشته. پس اینال او کسی که شیشته و دیگرها برای زیزی استاد میشه، یه حرام است که بالی سرش استاد میشن و این قرار هم با تکبر و کلانکاری. یکی کسی که از بیرون میایه، اینالی چند حالت داره. یک حالتش است که او رو تو تعظیم میکنی برش استاد میشی و یکی اکرام میکنی. باید احادیث تعظیم با احادیث اکرام فرق بکنیم و نوعیت شخص معلوم بکنیم. این شخص کدام یکی است؟ مثلا در یک حدیث مثلا پیشتر که از شما تو برابر شد، قصه امیر معاویه رضی الله عنه است. امیر معاویه خلیفه مسلمان ها بود. در اینجا در حدیث میگه که فهمیدین امام بخاری در کتابش یک کتاب داره به نام ادب مفرد. امام بخاری یکی از کتابش صحیح البخاری است، یکی کتابش به نام ادب مفرد است، یک رساله که دیگه هم داره به نام رفع الیدین. اینالی امام بخاری در کتاب ادب مفرد خود چی میگه؟ در کتاب ادب مفرد خود میگه که
عن ابي مجلس قال ان معاويه خرج و عبدالله ابن عامر و عبدالله ابن زبیر قعود. میگه معاویه رضی الله عنه وقتی که خارج شد آمد، یا شش بودن در مجلس بودن، نه سیز نه ای که آمد در مجلس داخل شد. میگه فقام ابن عامر، یکی که ابن عامر بود، این میگه استاد شد و ابن زبیر، عبدالله ابن زبیر استاده نشد. فهمیدی یا نه؟ یکی تان استاد شدین، یکی تان استاد نشدین، مثل که ما آمدم. صحیح نه؟ همین گپ سر معاویه رضی الله عنه شد. خب قال معاویه، وقتی که معاویه رضی الله عنه را دید، خب یکیش استاد شد، یکی شیشت. صحیح شد نه؟ آل معاویه رضی الله عنه از امی استاد شدن از این خوشحال شد یا از شیشتن از او خفه شد؟ آلی چی میگن؟ چون معاویه رضی الله عنه یک صحابی رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. این میگن قال النبی صلی الله علیه و سلم، این حدیث رسول الله صلی الله علیه و میگه من سره ان یمثل له عباد الله قیاما، میگه اگر یک شخصی را خوشحال میسازه که مردم در مقابلش استاده شوه. چرا خوشحال میسازه که مردم استاده شده مقابلش؟ تکبر داره. فهمیدی یا نه؟ فلیتبوأ مقعده من النار. اینال معاویه گپ است از دو نفر نار که تقوا که تو استاد شدی، تو استاد نشدی. خود چیز کرد، سر خود گپ آورد، گفت اگر کسی بخواه که مردم در مقابل از چی شوه؟ استاده شوه، اینمی شخص جایگاه خدا کجا ببینه؟ آتش دوزخ. بنان بر از اونا عطف آمد که من از استاد شدن و نشستن شما خفه نشده. فهمیدی یا نه؟ و این حدیث صحیح است. پس سنت طریقه همی است که انسانی که بزرگ است یا کلان است یا در مجلس می داخل میشه، هر کسی که است، این باید منتظر استاد شدن دیگران نباشه که باید مردم بر من چی شوه؟ استاد شوه. هر جایی که تیار بودم اونجا بشی و هر جایی که مثلا کس استاد شد نشد، تو خودت باید علاقمند میگپ نباشی. و اکثر مردمای متکبر اگر شما ببینین خب که برش استاد نشی یا نخیزی دستش ماش نکنی، آفرین، و بیخی دیگه در مجلس حتی میگه بعد میای فلان نفر انت کلانکاری کرد، هیچ در مقابل من نخیز استاد نشد، مرا چطور کرد. فهمیدی یا نه؟ اینال امام غزالی رحمت الله چه میگه؟ القیام مکروه علی جهت الاعظام لا علی جهت الاکرام. قیام کردن برای یک شخص به خاطر تعظیم از او مکروه است، اما برای اکرامش مکروه نیست. که تو میخیزی پدرت میه، مادرت میه، یک استادت میه، یک شخص که مثلا او متواضع هست، متکبر نیست، صحیح نه؟ و او خودش نمیخواه، اما تو به حساب اکرام از او که روی عزت میتی میخیزی، اینی باز میگن که این چی هست؟ این باز مکروه نیست. فهمیدی یا نه؟ یک. خب در یک حدیث شریف میگه که چی هست؟ در یک حدیث هست میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که انما جعل الامام لیؤتم به. امام کس بر چی است؟ بر از که سر امام چی کنی؟ اقتدا کنی. اینجا که از علما میگه نبی صلی الله علیه و سلم چی شد؟ وقتی که امام نشسته بود دیگه گفت شما هم بشینین. به خاطر چی؟ گفت شما متابعت از امام میکنین. سعی کنید یک گپ بسیار مهم است. خب میگه که ان النبی صلی الله علیه و سلم امر المؤمنین ان یصلوا قعودا اذا صلى امامهم قاعدا. وار گفت شما نشسته چیز کنید وقتی که امامتون هم نشسته بود. یعنی اگه امام نشسته بود تو هم باید نشسته کتش نماز بخوایی. تو نیست کوش نشسته است تو چی کنی؟ استاد باشی. و قد تواتر عنه ذلك ولم يجي عنه ما ينسخه وما ذلك الا صدا للذريعه مشابهه الكفار. چرا میگه همین قسمت است؟ میگه به خاطر که مشابهت با کفار نبیه که کافرها که هستن کلانشان میشینه دیگه چی میباشه؟ استاد میباشه. این مسئله قیام است نه؟ قیام علیه. خب
حال مثلا در حدیث دیگه میسه که وقتی که ما شما میگیریم فهمیدی یعنی بله. پس او قیامه که کلان شیشته باشه دیگه استاد باشه این یا ناروا شد حرام شد. حالا خب اگه خود یک نفر میایه این یک نفر در مجلس داخل شد که داخل شد حال ما چی حکم داریم؟ حال دو حالت داره، یا تعظیم برش است و یا اکرام است. باید فرق بین تعظیم و اکرام بکنیم. بعضی کسای کلانکار و فلانی و تراه هست که مجرد میایه کل و چت استاد میشن که اگر استاد نشن بازو کلشان چی میکنن؟ جزا میده و خودش هم خوشحال است. به این صورت برای آسایش باید هم بر از این ناروا هست هم بر از این جانب مقابل باید استاد نشه. مثل که حدیث امیر معاویه رضی الله عنه ما بر شما خواندیم. اما در حدیث دیگه آمده میگه عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه. شما میفهمین که سعد ابن کی بودک؟ سعد ابن معاذ بود نه رضی الله عنه. سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه در غزوه احزاب زخمی شده بود، افگار شده بود. فهمیدی یعنی؟ این سر یک مرکب سوار بود یا آمد در مسئله همی قومی که کت رسول الله صلی الله علیه و سلم غلطی کرده بودن و فساد کرده بودن نه؟ باز اونا گفتن که در قسمت ما کی چیز کنه؟ همون یهودی‌ها را گفتن سعد بنی قریظه را سعد ابن معاذ گفتن چی کنه؟ حکم باشه. در این قسمت حدیث است. میگن نزل اهل قریظه علی حکم سعد ابن معاذ. بنی قریظه چی گفتن؟ گفتن فیصله کنن در بین ما کی؟ سعد ابن معاذ. فهمیدی یعنی؟ فاتا علی حمار بگی آمد بالا یک مرکب سعد ابن معاذ. فلما دنا من المسجد وقتی که به مسجد نزدیک شد فهمیدی یعنی؟ قال للانصار قوموا الى سیدکم او خیرکم. میگه برای انصار گفت که بخیزین قوموا الى سیدکم به بزرگتان بخیزین. فهمیدی یعنی؟ یا به خیرکم یا به بهترتان. فهمیدی یعنی؟ بعضی علما میگن اینه به خاطر که زخمی بود از پایین کشکن و فهمیدین. این حال میگه با سعد بن معاذ حدیث صحیح بخاری است که باز چی هستم فقال هؤلاء نزلوا على حکم. گفت یهودی‌ها گفتن که والا در قسمت ما فیصله کی بکنه؟ همین سعد ابن معاذ بکنه. خب بازو قصهش طویل است و باز در سیرت ما شما میخوانیم. حالا گپ اینجا چی است که این خود مردم برازی خیستن. صحیح شد نه؟ علامه تورپشتی یکی از علماسی چی میگه در صحیح مصابیح میگه اینجا گفت که معنا قوم لسیدکم الی اعانته و انزاله من دابته. امروز کمک بکنین و این از حیوان چی کنین؟ پایین بکنین. ولو کان المراد تعظیم میگه اگه مرادش تعظیم می بود که برای تعظیم بکنین باز میگه قوم لسیدکم. اینا ل فهمید یعنی؟ و الیه در عربی فرق میکنم. خب در کتاب الفتاوی الفقهیه الکبرى یک کتاب از به نام فتاوای فقهی کبرى فهمید یعنی؟ ای از محمد ابن علی ابن حجر هیثمی. ابن حجر هیثمی رو ما شما میفهمیم که از علمای بسیار بزرگ است. اینال دایی چی میگن؟ میگه والاصل فی ندب القیام لأهل الفضل قوله صلی الله علیه و سلم حين قدم سید الانصار سعد بن معاذ رضی الله عنه قوموا الى سیدکم والخطاب للانصار او للکل. میگه در قسمت استاد شدن به خاطر اکرام و عزت یک کسی همین که رسول الله بر از اینا گفت که بخیزین برای سیدتان صحیح نه؟ یا بر انصار گفت یا بر کل. میگه امام نووی یک میگه جور کرده و ذکر الاحادیث وارده فیه و احکامها. میگه احادیث ذکر کرده و احکامش هم چی کرده؟ ذکر کرده. و چه من دیگه گفتم بخوام کل فطور خوردین نه استاد مانده. خب مقصد تو نشه که یک نفر در وقت خوردن بود گفتم سفر که رفت تو بودم قصه سفر تکم گفت ها تایره سوار شدیم رفتیم اموجه حج کردیم پس آمدیم بخیر نه بخوریم تو تا میدی او چی بود؟ قصه هم تو کوتاگه که یاد کالیو نخورست بشه شما تو نشه که نه؟
چون بسم الله گفتین نه گفتین خیر سگه اولش نگفتین در وسطش بگوین بسم الله اوله و آخره. بسم الله اوله و آخره. ها بله. یعنی بسم الله برام الله در اولش و آخرش. اگه اول یادتون رفته باشه نه مثلا. خب بسم الله اوله و آخره. و این حاله اینجا چی میگه؟ میگه شاید که گپ بسیار خوبش میدن، گپای علما کس نه. گفت که وقد صنف النووی رحمه الله تعالی جزءا فیه. میگه امام نووی دی چی کرده؟ یک جزء را آورده و حدیث و احکامش هم آورده. قال ابن عبدالسلام و غیره، میگه علامه ابن عبدالسلام و دیگران میگن وقد صار تركه في هذه الازمنه مؤديا الى التباغض والتقاطع والتحاسد. امی که مثلا بر دیگران اکرام نمیکنن، یعنی استاد شدن به حساب اکرام استاد نمیشه، میگی سبب چی شدن؟ میگه این وقت ما سبب تباغض بغض شدن، قطع صله رحم شدن و حسادت شدن. که بعضی کسا که مثلا تو قسمی شیشته بازو پسان او برزی حسد گرفته، بغض گرفته. مثلا که چقدر انسان بی تربیه هست، چقدر بی ادب است، هیچ سر کلان و خورده هیچ پروایش نمیکنه، قرار شیشته کم تو بره دست خدا. این سبب چی میشه؟ سبب چی میشه؟ بغض میشه. فینبغی ان یفعل لهذا المحظور. میگه بنابراین مناسب است که ما به خاطر امی گپ کمی کار نشه باید چی کنیم؟ اکراما در مقابل دیگران استاد شویم. چرا؟ وقد قال صلی الله علیه و سلم لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا. شما قطع روابط نکنین، از یکی دیگه تان روی نگردانین، بغض نکنین. و کونوا عباد الله اخوانا، برادر یکی دیگه تان باشین. فهمیدین؟ مثل که الله امرتان کرده ولو قیل بوجوبه لم یکن بعیدا. بگه اگر به وجوبش هم بگوین این بعید نیست که تامی واجب است برای اکرام که آدم در مقابل یک کسی چی شوه؟ اکراما استاد شوه. لان ترکه صار اهانتا و احتقارا. چرا ترک سبب چی میشه؟ همون نفر که می و یک قسم احساس اهانت و احتقار میکنه، قدر حقیر فکر میکنه. مثلا یک نفر نمیخواد خودش که مردم در مقابل ما استاد شوه، لکن درست است مثلا تو اومدی در مجلس ما، تو نمیخوای که ما در مقابل تو استاد شویم، تو تواضع خودت داری، اگر نداشته باشی خودت گناهکار میشی. اما گپ سر تو نیست، حالا گپ سر ما هست که ما بر تو استاد شویم یا نشویم. اگر هیچ رای نزنیم کلا گم تو شیشته مت مثلا دست خدا تا که بر تو بگیریم، این در حقیقت یک قسم توهین و احتقار مانا میته بین مردم. فهمیدی یعنی؟ خب ولله سبحانه و تعالی احکام. فهمیدی یعنی؟ گفتن سوال قوموا الی سیدکم. یک حدیث گفته که بخیزین و در حدیث دیگه گفته که من احب ان یتمثل له الرجال قیاما فلیتبوأ مقعده من النار. گفته بین از این دو حدیث چطور جمع کنیم؟ یکیش میگه که این قسم میگه، یکیش میگه بخیز، یکیش میگه که اگر کس خوش باشه باز جای خودم. میگه القیام للشخص غیر القیام الیه. در فتوای خود گفته استادن بر یک کسی بازی فرق میکنه با استادن برای یک کسی. بر کسی القیام للشخص فالاول تحیه و اکرام. اول چیز جورپرسانی است و اکرام کردن است. و الثانی تعظیم له. پس قوموا الی سیدکم که است، این برای چی هست؟ حدیث اول برای اکرام است و برای جورپرسانی و سلام علیکی هست. و این دومی که است این برای تعظیم است. فهمیدی یعنی؟ پس آدم باید حالات تعظیم با حالات اکرام فرق کنه. این فتوا است. خب امی حدیثی که خود پرسانگ مثلا برای استاد وقتی که میخیزن در صنف کل شاگردان میخیزن در مقابل از این استاد میشن، نه؟ این حال ایره میگه که ایره یکی از علما هست، از مفتی های چی هست؟ حجاز است، به نام علامه ابن باز. در فتاوای خودم تنشته کرده. چون شما سوال کردین من از اونا را خوانده میرم از روی چیز دیگه. این حال علما میفهمن و همون فتوایشون. این چی میگه؟
میگه و اما القیام عند دخول الاستاذ فظاهر الاحاديث الصحيحه يدل على کراهیته. میگه استادن در مقابل استاد ظاهر احادیث صحیح دلالت به چی میکنه؟ که مکروه هست او تحریمه یا به حرام بودنش. که حدیث انس رضی الله عنه، میگه حدیث انس رضی الله عنه است که میگه لم یکن احد احب الیهم یعنی صحابه، میگه هیچ کس میگه محبوب تر نبودن صحابه من رسول الله صلی الله علیه و سلم، هیچ کس بر صحابه از رسول الله صلی الله علیه و سلم محبوب تر نبودن. و کانوا لا یقومون اذا رأوه لما یعلمون من کراهیته لذلك، میگه برای استاد نمیشدن به خاطر که اونا میفهمن که رسول الله صلی الله علیه و سلم استاد شدن در مقابل خود بد میبینه، خوشش نمیاد. در سنن ترمذی گفته و در باب عدد 2754 و گفته رواه احمد و ترمذی و قال حدیث صحیح غریب. ولا ينبغي، عالم چی میگه؟ میگه مناسب نیست للاستاد ان یرضى من الطلبه بذلك، که استاد از شاگردای خود به این چی باشه؟ راضی باشه، باید در مقابلش استاد شون. لحدیث معاویه رضی الله عنه عن النبي صلی الله علیه و سلم، چرا حدیث اولی معاویه را میگه که او است. خب این حال میگه که وقد استثنى بعض اهل العلم، چکو وقتی که یک گپ میزنه باز استثناءاتش کدام حالات جایز است کدامش نیست. و میگه وقد استثنى بعض اهل العلم، و میگه که استثناء کرده بعضی اصلا من هذه الاحاديث القيام للقادم، استاد شدن برای کی؟ کسی که نو میایه. من السفر للسلام، برای کسی که نو میایه من السفر از سفر، للسلام علیه، بر سلام بدی، و مصافحته و معانقته، که امروش مصافحه بکنی و امروش بغل بدی. و کذا من طالت غیبته، همچنان استثناء بر کسی که زیاد وقت ندیدیش و چند وقت بعد میبینیش. و استثناء بعضهم، بعضی دیگه چند استثناء آمد، یکی بر مسافر، دیگه استثناء آمد بر کسی که چند روز دوامدار ندیدیش. و استثناء بعضهم قیام الولد لابیه لاکرامه، پدر تا هر روز میبینی. اینا استاد شدن فرزند برای کی؟ بر پدرش. و الاخذ بیدی، که دست پدر خدا بگیره بگه پدر جان اینجا بشین. فهمید یعنی؟ اینا اگر اینا رو بودن. و قیام الوالد لولده اذا کان اهل لذلك، حتی نو کده بعد اوقات پدر برای فرزند خود میخیزه وقتی فرزندش شد اهل زی باشه. بعضی فرزندا هست که علمیتشو مثلا اکرامش پیش پدر بسیار زیاد است، بسیار برش احترام میکنه. فهمید یعنی؟ والمراد القیام للسلام والمصافحه، اینجا قیام برای چی است؟ برای سلام دادن و دست دادن است. فهمید یعنی؟ اینی کلش استثناء. و هذا الاستثناء صحیح، این علما چی میگن؟ میگن این استثناء صحیح است. چرا؟ وقد دلت عليه السنه الصحيحه، میگه به این حدیث صحیح منها في الصحيحين، حدیث که در صحیح بخاری و صحیح مسلم آمده عن النبی صلی الله علیه و سلم انه قال للصحابه، میگه سایکو اگر این مطلقا حرام یا ناروا می بود، چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم لما قدم سعد بن معاذ للحكم في قریظه، وقتی سعد بن معاذ آمد برای حکم در بنی قریظه چی گفت؟ قوموا الى سیدکم، رسول الله عمل کرد بخیزن استاد شوین. صحیح نه؟ پس دلالت میکنه که این یک کار مطلقا حرام نیست. و المراد القیام للسلام علیه و انزاله علی دابته، مقصدش چی بود؟ که بخیزین برش سلام بتین و بخیزین ایره از سر زمین ایوانش پایینش کنین. و فی الصحیحین ایضا عن کعب بن مالک، در صحیحین از کعب بن مالک رضی الله عنه، هم حدیث صحیح بخاری و صحیح مسلم است که انه لما دخل علی النبی صلی الله علیه و سلم فی المسجد، میگه وقتی که ایده مسجد کعب بن مالک، فهمید یعنی؟ بله. در مسجد داخل و الناس حوله، مردم در اطراف رسول الله صلی الله علیه و بودن. لما انزل الله توبته، وقتی که توبه کعب بن خبر دارین که وقتی که او 3 نفر که در جهاد نرفته بودن، نه که باز در مسجد یا چی شدن، میگه وقتی که الله توبه از این چیز کرد که یعنی توبهش پذیرفته شدن، قام الیه طلحه بن عبید الله، میگه کی خیست؟ طلحه ابن عبید الله خیست، یحرولو ام تتیسز میدوید رفت پیشش، فصافحه امرایش چی کرد؟ دست داد، و هنأه به توبت الله علیه، و برش تبریکی داد که الله توبه تو را چی کرده؟ ولم ینکر ذلك النبی صلی الله علیه و سلم، نبی صلی الله علیه و سلم برای امی شخصی که خیز در مقابل از استاد شده برش تبریکی داد، رسول الله صلی الله علیه و سلم نگفت که چرا استاد شدی، چرا خیزی برای چیز کردی. فهمید یعنی؟ پس این
تقریر شد عمل از این صحابی. پس در حدیث صحیح آمد و اون چی شد نه فهمید یعنی. و اخرج ابو داود و الترمذی و النسائی باسناد صحیح عن عائشه رضی الله عنها قالت كانت فاطمه رضی الله عنها. سعی کنم دیگه حدیث براتون بگم. میگه فاطمه رضی الله عنها اذا دخل عليها النبي صلی الله علیه و سلم قامت الیه فاخذت بيده. میگه وقتی که رسول الله صلی الله داخل میشد کی میخیست؟ بی فاطمه الزهرا دخترش میخیست. فاخذت بيده دست پدر خودم میگرفت. سیسنه و قبلته و رسول الله صلی بوسه میکرد. ماچ میکرد. کی بوسش میکرد؟ دخترش پدر خودم. و اجلسته فی مجلسها بازور میگه بیاد اینجا بیشه پدر. فهمید یا نه؟ و اذا دخلت علیه سعی کو برعکس از این میگه وقتی که بی فاطمه پیغمبر صلی الله علیه و آله چی میکرد؟ قام الیها النبی صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی بر دختر خود چی میشد؟ استاد میشد. فاخذ بیدها دست دختر خود چی میکرد؟ میگرفت و قبلها و اجلسها باز دختر خود بوسه میکرد و در جایش در مجلس خود میشاندش. فهذه الاحاديث صریحه فی جواز مثل هذا. میگه این احادیث دلالت میکنه به جواز چی؟ استاشن و انه لا يدخل في القيام المكروه. این باز القيام استاشدن مکروه داخل نمیشه. چون رسول الله صلی الله علیه و در مقابل از خیسته، بی فاطمه در مقابل رسول الله خیسته، طلحه رضی الله عنه در مقابل کعب رضی الله عنه خیست. مثلا رسول الله برای صحابه گفت بخیزین برای قرب میلا سیدکم. فهمیدین؟ و اما ما يفعله بعض الناس من القيام للأستاذ ونحوه للأستاذ ونحوه كلما دخل عليهم. میگه آله که مردم هر لحظه که استاد داخل میشه باز مردم برای تعظیمش میخیزن. لا للمصافحه دست نمیتن کتش هم برای مصافحه میخیزن. و انما يقفون ثم يجلسون تعظیما له و احتراما. باز استاد میشن باز میشینن برای زوب چی؟ فلا شک فی کراهه ذلك و انکاره و انه لا يجوز. باز میگن این جایز نیست. للاستاذ برای استاد جایز نیست که امی قسم تقاضا از شاگردای خود داشته باشه. لما تقدم في حديث معاوية رضي الله عنه. وأحق الناس بامتثال السنة والتأدب بآدابها هم العلماء والمعلمون وطلاب العلم ورؤساء الناس و احیانا. میگه کسایی که باید به ادب رسول الله صلی الله علیه و عمل بکنن کی هستن؟ علما هستن، مثلا چی هستن؟ شاگردا هستن، مؤثرین هستن، رؤسا هستن، یعنی کسایی که بزرگ هستن. اینا پس مسلمان ها باید امی ادبی که با چی هست باید مراعات بکنن. پس انسان وقتی که آدم میبینه که اینا چند قسم قیام شد. قیام توحیدی شد که بر الله میشه، قیام شرکی شد که بر بت‌ها و قبرها میشه، قیام مثلا تعظیم است، حرام است که یک کس خودش بخواد که باید مردم در مقابل من بخیزن. قیام حرام شد، به این نفرات تا جایگاه خود دوزخ جور میکنن. قیامی که خودش شیشته دیگرها بالا سر استاد میشه، قیام حرام است. قیامی که مثلا یک نفر داخل میشه باز مردم بر او تعظیم میکنن، کلگی به عظمت بسیار میتن و یک غرور تکبر پیدا میکنه. این ناروا است. و قیام است که برای اکرام است، برای عزت است، برای یک بزرگ، برای یک ریش سفید، برای پدر، برای مادر، برای اولاد خود، اولاد برای والدین خود، شاگرد برای معلم خود که تو مجلس کلام نیست مثلا چی میشه. این اکرام و طرح هست. بس وقتی که انسان متعال یک انسان مثلا یک حدیث میگیره نباید اما حکم مثلا یک حدیث بگیره. از خاطر علما چی میکنن؟ مجموع احادیث کلش میسنجن، بازی فصل بندی میکنن که آدم باید بگه اینش حرام است، اینش حلال است، اینش جایز است، این ناروا است، اینش در باب شرک داخل میشه، این در باب توحید داخل میشه. که این تو با شما همیشه باید متوجه ازی چیزا باشه، تو نشه که چیز. و دیگه یک گپ بسیار مهمی رو بفهمین که الله متعال در سوره حجرات میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله و رسوله. یعنی شما پیش دستی نکنین از الله از رسولش کرده. پس باید شما اول حکم از بفهمین، بعد از او دوباره گپ بزنین. بگی پروا داره و بگی پروا نداره، یعنی می چی هستن؟ این باز و ان تقولوا علی الله ما لا تعلمون. یعنی شما بدون علم به الله چیز نکنین. از خاطر صحابه زود فتوا نمیدادن، زود چی نمیکردن. حالا از ما شما مشکلی در یک مجلس شدیم، یک کسی میگه توی کار کردی و میگه حرام است، میگه جایز است. نه،
وقتی که یک کار رو میگه حرام است، بسیاری چیزاست چند مرحله داره. این حرام است، این جایز است. ما حتی در میتونه یک قیام کسی نیست که شما چند حکم گرفتیم. توحید بر کی میشه؟ قیام توحیدی که بر الله میشه. قیام شرکی که تو قیامی که شکل عبادت هم میگیره، شرایط عبادت در اون باشه. یعنی مثلا در اون ذلت می باشه، در اون مثلا خوف می باشه، رجا می باشه، محبت می باشه. اگه مخلوق میکنی که ارکان عبادت است، بازی در شرک داخل میشه. مثل بعضی مردم ها رو ببینی و شکل قیام همین قسمت در مقابل یک انسان متستاد هستن بسیار در یک بازی. یا مثلا در مقابل یک قبر یک کس رو ببینم تو قرار متستاد است، میگم تو دست وقت مثل فکر میکنی که سوره فاتحه را خواندم، میگم تو قرار مقابل یک قبر تو خدا چیزات کردن. این حالینی قیام شرکی هست. قیام حرام است برای کسی که خودش تقاضا میکنه که برای مردم حرام بکنه. قیام برای کسایی که میخوان قیام بکنن، قیام حرام است که نفر شیشته دیگه بالای سرش استاد هستن. ما شما کل مثالایش داریم، نمیبینیم. و قیام مثلا چی است؟ قیام تعظیم است که مثلا یک نفر میای و بسیار کلامکار است و کلگی و چت برش میخیزن و باز خود کپک میکنن چطور میکنن، نه حالا فلانی صاحب آمد، حالا چطور کاری آمد. این قسمت است. و یک قیام چی است؟ قیام عادی است که مثلا روزانه ما به خاطر چی میکنیم؟ برای اکرام یک کس میکنیم، نه به خاطر تعظیم. خود از آدم متواضع هست، بخیزی یا نخیزی از پیش خفه نمیشه. اما ما به خاطر از اینکه برای اکرام بکنیم، و این علما میگن که بعضی اوقات که است اگر امی اکرام یک کس را نکنی دیگه سبب چی میشه؟ سبب از این میشه که در بین تحاسد و خدا و ترا. اینا مثلا کلگی استاد یک نفر میشینه، همون نفر جان مقابل بعضی مردم است و قد دین نمیفهمنه، کلگی آمد چیز است تو گفتی نه ولی ما باید چیز نشم، تعظیم نشم، تا اکرام است. بالاخره در بین تان حسادت و بدبینی کلگی بود نیست. اگه بچه فلانی را دیدی، یک قبیه تربیه هست که در مجلس دیش سفیدا داخل شد، کلگی یک سلام علیکی کردن، یکی سلام علیکی هم نکرد، قرار شیشته بود. یگان تا رو ببینید در مجلس هم تو دستک قرار شیشته تو بسیار با چیز میکنه. خیلی سال اگه یک دیش سفید برش اکرام کرد، اکرام مسلمان هم کس نه، مثلا برای یک مسلمان چیز کنه، خصوصا از باب تحاسد رو. از این خاطر دقیق شوین سرین احکام وقتی بیان میکنه از مسافرت می، یا مثلا یک نفر چند وقت بعد دیدی شه، یا پدر بر دختر خود میخیزه، به بچه خود میخیزه، بچه اولاد بر پدر خود میخیزه. این گپا را کلش آدم باید در نظر داشته باشه. ببین شریعت چقدر هم احکامش چقدر چیز است، هر کدام دقیق معلومه. الحلال بین و الحرام بین و بینهما متشابهات. آدم باید بسیار احتیاط بکنه. یعنی وقتی که یک سنت تطبیق میکنی باید این سنت در تعارض با اون سنت دیگه قرار نگیره. تشکر از شما. استاد با کسی که خودش میخواد که برش استاد شویم، اگه که استاد نشیم چطور گپ است؟ خوب است. یعنی تو از قلب یک کس چی خبر داری؟ نه معلوم میشه، معلوم نفر است که خوب میفهمه. یکی مردمای داره که نمیشه یک آدم است. بعضی مردمای متکبر تو است. او تکبر است. اینا به نیت تو تعلق میگیره که مثلا یک نفر آیا برای یک نفر برای اکرام استاد میشی یا برای تعظیم. بعضی کسا رو ببینید بسیار میخیدن صاحب به نفر خدا کپ میکنن و تعظیم میکنن و وام یک کلانکار است، یک نوکک دست خدا میتوی یا بسیار چی مینه. در بعضی مردم هست مثلا یک چند تا ریش سفید میاد مجلس، یک عالم میاد جورپسانی کچمی سلام علیکم خوب است، این ساعتان خوب است و از قلب مردم یک گپ دیگه است. ما شما زیاد امیر احتیاط بکنیم. ما همین در مجلس خود داخل شدی آمدینی، من از قلب تو چی خبر دارم که تو میخوایی نمیخوایی؟ من اخلاق خود در مقابل تو انجام میدم، انسانیت خودم میکنم. سیز نیست؟ باب تعظیم. نه از باب تعظیم، من بر تو یک اکرام میکنم. این تو که اکرام مره غلط میگیری یا کلانکاری میکنی او به خود ارتباط. اما من غم خودم میخورم. یعنی هر کس از خود چیز کنه. از قلب تو من چی خبر دارم؟ فهمیدی یعنی؟ قبلا هم گفتین استاد که یکی او کسی که می شیشته باشه، کسی که میایه اون نیت چی را داره؟ مثلا احترام داره. ما نیت اکرام میکنیم. حالا او که خوش هست از اینکه ما بخیدیم یا خوش نیست یا میخواد که مردم مقابل شوه یا نشوه، ما قلب کجا پاره کردیم. همین چاشم شد بخیر.